سلام به روی ماهتون عزیزان، نگار هستم. به کانال مکرون بافی من خوش اومدین. تو این ویدیو میخوام بهتون این گل شیپوری رو آموزش بدم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای بافت این گل 15 رشته نخ 1 متری، 1 رشته نخ 2.5 متری لازم داریم. برای پرچم داخلش هم 2 تا رشته نخ 70 سانتی نیاز داریم. برای شروع 1 رشته نخ 1 متری رو اوسط تا میکنم، روی تخته نگهش میدارم. تمام نخ‌ها رو روی نخ ثابتم سر میندازم. سر انداختن دو طرفه. اوسط نصف میکنم، نخ‌ها رو زیر نخ ثابت نگهش میدارم. یه حلقه از بالا و دومین حلقه از دو سمت میکشم، سفت شه، میبرم بالا. سر انداختن دو طرفه. تمام رشته نخ‌ها رو همینطوری روی نخ ثابتی که وصل کردیم سر میندازیم. و آخرین نخ بعد از اینکه تمام نخ‌ها رو سر انداختیم، ادامه نخ ثابتی که فیکس کرده بودیم و این نخ‌ها رو روش سر انداختیم و میاریم کنار و تمام نخ‌ها رو گره مدادی میزنیم به موازات نخ‌هایی که سر انداختیم. بعد از اینکه گره زدیم کامل اومدیم تا پایین، همینجا به موازات خود نخ رهاش میکنیم، وصلش نمیکنیم. میریم رج بعدی رو همینطوری ادامه میدیم تا آخرین نخ، یعنی دونه به دونه همه رو میایم تا پایین و رها میکنیم تا آخرین نخمون حالت مثلث کنار هم قرار بگیره. تا انتها، تا آخرین نخ ما این رج رو ادامه میدیم. یک سمتش رو بافتیم، یه حالت مثلثی یه سمت، این سمت هم مثل این ور تکرار میکنیم. این سمت هم همه نخ‌ها رو کنار هم گره میزنیم و پایین رها میکنیم تا به گوشه آخر.
این سمت هم مثل اون ور تا انتها نخا رو گره زدم و اومدم تا وسط، تا پایین. الان یه الگوی مثلثی شکل بهمون داد. حالا تو این مرحله اون نخ 2.5 متر بر میدارم، از گوشه یک مقدار فاصله میدم و رو تخته نگهش میدارم. اینجا میخوام گره مدادی بزنم به صورت عمودی نه افقی، به صورت عمودی بیام تا پایین. تمام این رشته نخهای من میشن نخهای ثابتم و همین نخ 2.5 متر گره میخوره. نخهای زیر ثابتن، نخ 2.5 متر نخی که اضافه کردم روی این نخها گره میخوره. به این شکل. کامل به بافت‌های بالا میچسبونمش. تمام این نخ‌ها میشن نخ ثابت من و این نخم از زیر ردش میکنم، این نخ‌ها میاد رو و گره مدادی میزنم روی همین نخ‌های ثابتم. میبرمش بالا، به رج بالا میچسبونم و گره میزنم به این شکل. میتونید تمام نخ‌ها رو به بالا بفرستید و نخی که میخواین گره بزنید، نخی که اضافه کردین رو از زیرشون رد کنید و دونه دونه نخ‌ها رو بیارید پایین و روش گره بزنید. نخ بعدی رو میارم پایین. این بافت رو تا آخر ادامه میدیم. به این شکل من تا آخرین دونه نخ یک رج
عمودی با نخی که اضافه کردم بافتم. حالا همینو برمیگردم دوباره به این سمت، همین روش رو ادامه میدم. این روش رو تا 5 رج باید ادامه بدیم. حالا برمیگردم به این سمت. میخوام رج آخر رو ببافم، رج 5. و اینم از رج 5. دیگه با این نخ کاری نداریم. حالا اون 2 رشته نخ وسطمون رو پیدا میکنیم. این 2 رشته نخ وسطمون رو یه گره مدادی میزنیم، به هم وصلشون میکنیم. رشته نخ سمت راستم رو روی نخهای سمت راست باز همین فرمول گره مدادی عمودی ادامه میدم. یعنی تمام این نخها میشه نخ ثابتم و این نخ میشه نخی که باید گره بخوره. میره زیر نخ و گره میخوره. تمام نخها رو تا آخر روشون گره میزنم. تا دونه آخر. دوباره میام وسط. حالا سمت چپ همون میخوام گره بزنم. یه رشته رو از سمت چپ میگیرم،
به اون رشته وصلش میکنم. این میشه نخی که باید گره بخوره رو نخهای کناری. تمام این نخها نخهای ثابتن و این نخ گره میخوره به صورت عمودی، بافت میخوره میاد به گوشه. تا آخرین رشته نخ دوباره میام وسط، اون دو رشته نخ وسط رو پیدا میکنم. حالا دوباره سمت راست دو تا رشته نخ وسط رو به هم گره میزنم و تا گوشه، تا آخرین رشته نخ روشون گره میزنم. و آخرین میرم سمت چپ. دو رج بافتم. این کار رو تا 5 رج ادامه میدیم، یعنی 3 رج دیگه هم بهش اضافه میکنم.
این تا اینجای مرحله. اون گودی کاسه شکل گلو ما ایجاد کردیم. حالا میخوایم این قسمت فر گلو ببافیم. دوباره نخ رو وسط جدا میکنم، نخ وسطش رو پیدا میکنم، حالا همین بافت رو دوباره به بیرون ادامه میدم. نخ اولم میشه نخی که بافته میشه و بقیه نخها نخهای ثابته. دوباره یه رشته نخ دیگه بر میدارم، میشه نخی که گره میزنم، بقیه نخها میشه نخ ثابتم. این مرحله رم تا 5 ردیف ادامه میدم. من رج پنجرم بافتم. حالا میخوام نخها رو جمع کنم. از خارج به داخل به وسط نخم رو بر میدارم و دونه به دونه شروع میکنم نخ رو جمع کردم. نخ رو گره میزنم، نخ اولو جفتشو با هم میگیرم، نخ بعدی رو روش گره میزنم، سه تاشو میگیرم و نخ بعدی یکی از نخها رو از ته قیچی میکنم. دوباره سه تا رو میگیرم، بعدی رو روش گره میزنم، و یکی از نخها رو از ته قیچی میکنم.
و در آخر 4 رشته نخ باقی میمونه، نگهش میداریم. این گلمون آماده است. یک کم سرشو فندک میگیرم که این پرزایی که از لاش زده بیرون اونا گرفته بشه. این نخ اضافه همونم قیچی میکنم. یک سمتش رو فندک میگیرم. این گلبرگمون آماده است. این میاد وسط. بریم که پرچم وسطش رو ببافیم. وسط گل من 2 رشته نخ 70 سانتی داشتم، ولی چون نخم ظریفه و ممکنه توی ویدیو کامل مشخص نباشه، از این نخ ضخیم‌تر استفاده میکنم که متوجه بافت بشید، ولی باز با همون نخی که باهاش دارید گلو میبافید این کار رو انجام بدید. من 2 تا رشته نخ برداشتم ضخیم‌تر که راحت‌تر مشخص بشه توی ویدیو. این 2 تا رشته نخ رو وسطش رو پیدا میکنم و یکی روی یکی زیر قرارش میدم. نگهش میدارم و حالا نخ زیری رو یه گره محکم میزنم که کامل وایسه. حالا 4 رشته نخم کنار همدیگه قرار گرفت. اینجا نخ مهم نیست از کجا شروع کنید، از هر نخی که شروع میکنید. من نخ پایین رو شروع میکنم، نخ پایین رو میبرم بالا و نخ کناریشو میارم سمت دیگه. نخ بالا رو میارم پایین و نخ سمت دیگر رو از داخل این سوراخ حلقه‌ای که ایجاد شده ردش میکنم. چهار تا نخ رو تو دستم میگیرم و میکشمش، کامل میکشم. یه حالت مربعی پیدا کرد. این کار رو دوباره تکرار میکنم. نخ بالا رو میارم پایین، نخ سمت راست رو میبرم سمت چپ، حالا نخ پایین رو میارم بالا و نخ سمت چپ رو میبرم سمت راست. میرسم به اولین نخ، از حلقه ای که ایجاد شده بود ردش میکنم. 4 سمت نخ رو میگیرم میکشم. به این شکل. دوباره همینو تکرار میکنم. فرقی نمیکنه از کدوم نخ شروع کنم، ولی باید نخ بعدی نخ کناریش باشه. امیدوارم توضیحم واضح بوده باشه و متوجه نحوه گره شده باشید. دوباره این کار رو انجام میدم.
یه همچین شکلی بهمون میده. دقیقاً پرچم داخلش هم همینه، بافتش همینه، فقط چون نخ ظریف بود من از نخ ضخیم‌تر استفاده کردم که کاملا مشخص بشه. حالا میریم که پرچم رو داخل گل قرار بدیم. من پرچمش رو آماده کردم، همونطور که میبینین کاملا بافتم. اندازه و قد پرچمم سلیقه خودتونه، دوست دارین کوتاه‌تر باشه، دوست دارین بلند باشه، اون دیگه به سلیقه خودتون ربط داره که چقدر میخواین اندازش باشه. این پرچم رو من وسط همین کاسه یک گلی که هست قرار میدم، کامل نخش رو میکشم بیرون، نگهش میدارم. این گلو لبه‌ای که اضافه بافته بودیم، لبه اضافه رو به داخل هلش میدم و این وسط میمونه. حالا نخی که کنار گوشه داشتم میارم کامل به پشت و به آخرین نخ گلبرگ این دوتا رو به هم وصلش میکنم. نگه میدارم. کامل این دوتا رو به هم گره میزنم. حالا دونه دونه نخهای سمت دیگر رو میام به همین نخ این سمت باز گره میزنم. به این شکل. حالا شروع میکنم به صورت گرد گره مدادی زدن روشون. تمام نخهای اون سمت رو به این سمت گره میزنم، یعنی نخهای اون سمت هم میشه نخ راهنما و نخهای این سمت رو بهشون گره مدادی میزنم تا برام یه پایه درست بکنه. وقتی رسیدم به نخ وسط، به نخ گل وسط، میکشمش که کامل به داخل
کشیده بشه و بعد گره میزنم. این هم از پایه گلم. حالا اضافه های نخی که بالا هست و من میچینم. اینم پایه گلم. حالا پرچم وسطشم میکشم وسط، میکشم داخل قشنگ که کامل وایسه. حالا به بیرون حالت میدم. این است گل شیپوری ما. اضافه نخو اگر بستگی داره که شما چه کاربردی ازش میخواین داشته باشین. اگر میخواین مثل من بهش ساقه اضافه کنید، یه سیم مفتول رو برمیدارید، از داخل این پایین ردش میکنید، نگهش میدارید و رو تمام این نخا و سیم مفتول دور پیچ میکنید که یک کم ساقش هم ضخیم باشه. اگر هم میخواین روی چیزی استفاده بکنید، همینجا میتونید یک کم دور پیچ بکنید و کاتش کنید و روی هر چیزی میخواستین تزیین کنید و استفاده کنید. این از آموزش گل شیپوری. امیدوارم آموزش ها و توضیحات واضح بوده باشه و اینو بتونید به راحتی ببافید و از بافتش لذت ببرید. تا یه آموزش دیگه، روزگارتون خوش، به امید دیدار.